درود بر شما، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در سال 2017 در مورد چگونگی افزودن VST ها در نرم افزار نوت‌نویسی سیبلیوس یا به قول انگلیسی زبان ها سیبلیس ویدیوی آماده کردم که متاسفانه از کیفیت خوبی برخوردار نبود. برای همین این ویدیو رو دوباره آماده کردم که امیدوارم مورد استفاده قرار بگیره. معمولا هر بار که ما سیبلیوس رو باز میکنیم این نرم افزار به شکل خودکار پوشه های حاوی VST ها رو پویش میکنه تا VST های جدید که احتمالاً در کامپیوتر نصب شده‌اند رو پیدا و به لیست VST های خود اضافه کنه. برای افزودن VST ها و ایجاد یک لیست ابتدا باید یک برگه نوت که حاوی دست کم یک ساز باشد را آماده کنیم تا بتونیم به بخش های مورد نیاز دسترسی داشته باشیم. من برای ابتدای کار ساز پیانو رو انتخاب و برگه نوت رو ذخیره میکنم. ذخیره به این دلیل تا بتونم از این برگه در مرحله بعدی هم استفاده کنم. اکنون در منوی بالا روی برگه پلی کلیک میکنیم و سپس وارد بخش پلی بک دیوایسز میشیم. همونطور که پیشتر گفته شد و در تصویر مشاهده میکنید سیبلیوس تمام و یا بیشتر VST های نصب شده در کامپیوتر را یافته و به لیست خود افزوده است، ولی برای اطمینان یک بار دیگه دستور پویش رو به نرم افزار میدیم. برای این کار با کلیک به روی گزینه Audio Engine Option وارد این بخش میشیم. همینطور که مشاهده میکنید این بخش حاوی تنظیماتی است که مربوط به کارت صدای شما میباشد. تنها بخشی که در صورت نیاز میتونه احتیاج به تغییر داشته باشه نخستین گزینه با نام اینترفیس برای انتخاب کارت صدا است. چنانچه با گزینه‌های دیگر این بخش آشنایی ندارید از تغییر تنظیمات آنها خودداری کنید. اکنون با کلیک کردن به روی گزینه ریسکن دستور پویش دوباره را به نرم افزار میدیم. در ادامه برای اجرای دستور از ما خواسته میشه تا نرم افزار را کاملا بسته و دوباره باز کنیم. زمان پویش یا اسکن بستگی به شمار VST هایی داره که در کامپیوتر شما نصب شده باشند. بنابراین تا انتهای جستجو بردباری کنید و اجازه دهید تا نرم افزار کارش رو به پایان برسونه. پس از باز شدن نرم افزار برگه نوتی را که در ابتدا ذخیره کردیم رو باز می‌کنیم و دوباره وارد بخش پلی بک دیوایسز میشیم تا از VST های مورد نیازمون یک مجموعه یا یک لیست منتخب ایجاد و ذخیره کنیم. برای این کار در بخش Play Back Devices روی گزینه نیو کلیک کرده و پس از وارد کردن نام منتخبمون روی دکمه اوکی کلیک میکنیم تا لیست خود را برای افزودن VST ها ایجاد کنیم. اکنون با کلیک کردن به روی VST های مورد نیازمون آنها را انتخاب و با زدن دکمه اکتیو به لیستمون منتقلشون میکنیم. افزودن VST ها رو میتونیم با 2 بار کلیک به روی آنها نیز انجام بدیم. در پایان پس از افزودن VST ها با کلیک کردن به روی گزینه سیو این مجموعه را ذخیره می‌کنیم. البته این لیست را میتوان هر زمان در صورت نیاز تغییر داد. اکنون میتونیم کانال های میدی یا سازهای برگه نوت را به VST های مورد نظرمون وصل کنیم. برای این کار در بخش پلی بالا سمت چپ با کلیک کردن به روی میکسر آن را باز میکنیم. میکسر رو با فشار دادن حرف M روی کیبورد نیز میتوان باز کرد. همینطور که مشاهده میکنید میکسر با 4 رنگ متفاوت دسته‌بندی شده. از چپ به راست کانال خاکستری رنگ خروجی یا کانال ماستر است.
کانال های آبی رنگ میدی کانال ها هستند. کانال های سبز رنگ کانال های VST ها یا همان سازها را تشکیل میدن و کانال های نارنجی یا آجری رنگ کانال های افکت ها هستند که به آنها در ادامه خواهیم پرداخت. سمت چپ میکسر اولین گزینه زیر پنجره CPU را 3 بار کلیک میکنیم تا تنظیمات پنهان میکسر نمایان شوند. بالای کانال های میدی با رنگ آبی 3 پنجره کوچک مشاهده میکنید. اولین پنجره از بالا آدرس یا شماره کانال های میدی رو نشون میده. دومین پنجره با نام Playback Devices لیست VST های منتخبمون رو در بر داره. و آخرین یا سومین پنجره حاوی لیست سازهای جنرال میدی هست که هنگام استفاده از VST ها احتیاجی به اون نداریم. برای وصل کانال های میدی پنجره میانی یا پنجره Playback Devices در هر کانال را باز میکنیم و کانال را به VST یا ساز مورد نظرمون وصل میکنیم. با کلیک کردن به روی چرخدنده کوچکی که هم در کانال های میدی و هم در کانال های VST هامون دیده میشه میتوان VST های وصل شده به کانال ها را باز کرد و ساز مورد نیاز را انتخاب کرد. دقت داشته باشید بجز VST هایی که قابلیت استفاده در حالت مولتی چنل رو دارند مانند کانتکت و دیگر VST ها از این قبیل، هر VST را میتوان تنها یک بار و فقط برای یک کانال استفاده کرد. برای همین پیشنهاد میکنم از VST های مانند کانتکت استفاده کنید. برای نمونه من یک ساز دیگه به برگه نوتمون اضافه میکنم و هر دو ساز رو به VST کانتکت وصل میکنم. برای افزودن یک ساز دیگه به بخش هوم میریم و روی گزینه Add or Remove کلیک میکنیم. این بار من یک ساز ویولین اضافه میکنم و در میکسر کانال ویولین رو هم به VST کانتکت وصل میکنم و با کلیک کردن روی چرخدنده اینترفیس کانتکت رو باز میکنم و داخلش از بانک های ویولینی که دارم یکی انتخاب میکنم. معمولا هر ساز تازه‌ای که در کانتکت باز میکنیم شماره کانال میدی اون به شکل خودکار و بالا رونده انتخاب میشه. در غیر این صورت میتونیم با کلیک به روی بخش میدی چنلز ساز رو به کانال میدی مربوط که در این مورد کانال 2 هست وصل کنیم و از VST ها استفاده کنیم. و اما برای استفاده از افکت ها دوباره وارد بخش Playback Devices میشیم و این بار برگه Effects را کلیک میکنیم. همینطوری که مشاهده میکنید این بخش حاوی Inserts و Effect Bus هست. در بخش Inserts میتوان از 4 افکت متفاوت استفاده کرد که این افکت ها مستقیم روی کانال ماستر یا خروجی نهاییمون بارگذاری میشن. در بخش کانال های باس امکان استفاده از 2 افکت برای هر باس را داریم که میتونیم سیگنال VST های مورد نظر را از طریق گزینه Send که در بالای هر کانال VST در میکسر موجود هستند به اندازه نیاز به کانال های افکت بفرستیم. معمولا بارگذاری افکت ها در سیبلیوس مانند شیوه بارگذاری افکت ها در DAW ها انجام میشه. در کانال های باس از افکت های مانند ریورب یا هال، دیلی یا همون اکو و دیگر افکت های تزیینی استفاده میشن. و برای کانال Insert Effects از افکت های مانند EQ، کمپرسور، لیمیتر و دیگر پلاک ها از این گروه استفاده میشن.
امیدوارم که توضیحات این ویدیو بهتر از ویدیوی قبلی بوده باشه و مورد استفاده شما عزیزان قرار بگیره. خواهش میکنم با پیوستن به این کانال ما را همراهی و پشتیبانی کنید. فراموش نکنید که دکمه زنگوله را هم فعال کنید تا از انتشار هر ویدیویی با خبر شوید. تندرست و شاد باشید. تا یک ویدیوی دیگر، بدرود.